گزارشی از کودک کاری که در تاریکی شب به ساحت سرور و سالار شهیدان عرض ارادت کرد و در فضای مجازی دست به دست شد. حالا هدیه ارزشمندی دریافت کرده. تصویری از یه عرض ارادت خاص که این روزها در فضای مجازی بازخورد زیادی داشته. تصویری که در دوربین‌های مداربسته شهر اصفهان ثبت شده. یه شب من بودم و آجیم بود و مامانم گفت دست نزن، حالا این نگهبان میاد دعوا میکنه. من رفتم اونور، بعد مامانم که رفت من خودم تنهایی اومدم دست کشیدم. فیام مقیمی پسر 12 ساله‌ای که عشقش به شهید کربلا مثال زدنیه. چقدر امام حسین رو دوست داری؟ خیلی. کار چیه؟ چیکار میکنی؟ من ضایعات جمع میکنم. آقا فیام و تک تک اعضای خانواده‌اش ارادت کم نظیری به آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام دارن. 5 تا برادریم، 4 تا خواهر. ماشاءالله. دوست داری بری کربلا؟ بله. دیگه کجا دوست داری بری؟ مشهد. حالا با تلاش و همت باشگاه فرهنگی ورزشی ذوباهن قراره که آقا فیام به این آرزوش برسه. خیلی تلاش شد به لطف دوستان که فیام رو بتونیم پیدا بکنیم، با اینکه جزء برادرای اهل سنت هستن، خودشون پدرشون، ولی خب ارادتمند آقا سیدالشهدا هستن. ما انشاءالله ایشون رو به همراه یکی از اعضای خانوادهشون به انتخاب خودشون انشاءالله شرایط سفر زیارتیشون به عتبات مقدسه عراق رو فراهم خواهیم کرد. حاج آقا گفتن که میخوایم آقا فیامم بفرستیم کربلا. چه حسی داری؟ خوبیست. خیلی عالی. آره. رفته حتما کربلا، هم بچهای تیم ذوباهن، حاج آقا مارمیر و ما هم حتما دعا کن. باشه. البته در این بین قرار باشگاه ذوباهن آقا فیام رو به عشق ورزشیش هم برسونه. فوتبال دوست داری؟ بله. دوست داری فوتبالیست هم بشی؟ بله. با توجه به اینکه چند وقت گذشته باشگاه فرهنگی ورزشی ذوباهن تیم کودکان کار رو تشکیل داد، دعوت کردیم از آقا فیام به همراه پدرشون که به تمرین بیان. خیلی خوشحال شدن وقتی بچه‌ها متوجه شدن فیام قراره که به تمرین بیاد. فیام 12 ساله با اون قلب بزرگش آرزوهای مهم دیگه‌ای هم داره. من میخوام به مدرسه باشم. دوست داری بری مدرسه؟ بله. مدرسه نرفتی تا الان؟ یه ماه 2 ماه رفتم. یه ماه 2 ماه رفتی دیگه نرفتی. یکی از اولویت‌های ما بحث تحصیل ایشون هستش که با توجه به اینکه یک عقب ماندگی درسی هم دارن، ما داریم تلاش می‌کنیم که انشالله فضای درسی ایشون رو پیش ببریم. غنی و فقیر و بزرگ و کوچیک فرقی نداره. عشق به سرور و سالار شهیدان آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام جهانی و فراگیره، حتی اگر یک کودک کار ساده باشی. منم اون بچه بی سرمایه که برا تو بایه کتیبه تکیه میزد با علیرضا بهزادیان، خبرگزاری صدا و سیما، ورزشگاه فولادشهر، اصفهان.